مرد ای تو فکر میکنه که من قوت دارم، من جسامت دارم، من نفقه تامین میکنم، من خانه برش خریدم، من تمام چیزها و تمام مسکنش رو آماده میکنم، دیگه هر کاری کردم من حیث یک مستبد، من حیث یک مستکبر هر کاری که انجام دادم اجازه دارم. هرگز اجازه دست امی تو دست بشکنه که بالای زن بلند میشه، دست بشکنه که بالای کدام مادر بلند میشه، و دست بشکنه که بالای یک همسر ضعیف که عاطفه ضعیف داره، مهربان هست، صمیمی است و تو دستش بلند میشه. او زبان لال شو که برای مادرش صدایش بلند میشه. و زبان گفتن نمیشه، نباید چون این زبان حرف بزنه، نباید چون این دست متحرک باشه که مادر بلند میشه، نباید پای چنین پای حرکت داشته باشه که در پیشوی مادر پایش دراز میشه. این پای نباید حرکت داشته باشه. ما حق از این نداریم. و اینم باورمند باشین کسی که ظلم را در دنیا مرتکب میشه به زودترین فرصت الله متعال جزایش در دنیا میبخشه و در دنیا میدش. الله میگه من در حق کسی عذاب دو کسی خیلی عجله میکنه. کسی که عاق پدر و مادر باشه به زودترین فرصت جزایش در دنیا میدم. دوم کسی که ظلم میکنه برای دیگه افراد. ولی ما ظلم ما را در خانواده ها ببینیم. از آغاز داخل شدن ما در خانه، طریقه رفتار ما، گفتار ما، تعامل ما با زن ای تو زن ستیزانه هست. ای تو یک نوع جدیتر هستیم، پرخاشگرتر هستیم، یک نوع بد اخلاقتر هستیم. میره باور کنه زن مجبور است خود را عاجز بگیره، خود را ضعیف بگیره، در حالی که تو آنی زبان پردازی هم داره، نظریه پردازی داره که باز گپ میزنیم در موردش. باور کنه توهین به زن، اهانت به زن، اهانت به یک خانواده هست. اهانت به زن اهانت به نیمی از جامعه هست. اهانت به زن اهانت به مادر هست. اهانت به زن اهانت به دختر هست، به خواهر هست، به همسر هست. اهانت به زن اهانت به خود فرزندای خودت هست. اهانت به زن اهانت به آینده اطفالت هست. یادی فکر نکن تو که به زن توهین میکنی یا تو که زن را لطکوب میکنی دیگه از او خانواده رشد را آرزو نداشته باش. در اون خانواده ترقی نخواد بود. خودت بزن در خانواده چی قسم میکنه؟ ای تو فکر نکن باز اگر زن یک دفعه خود را شک کرد از تو که باز قوی تر هست. آنها باز در ای که یک دفعه بد اخلاق شوند باز که میگه زور زنها را کس نداره، باز تو را هست، باز تواناییش داره که هر کاری بکنه، او باز تسلیمت میکنه. ولی ضرور نیست که گپ به این جای بکشه. این خوب بگذار که زبان در مقابل یک زن دراز میشه. گفتم دست بشکنه که بالای زن بلند میشه. رسول الله دستش در روی زن تا به حال اصابت نکرد، در وقتش اصابت نکرد. حتی او تو وقت رسیده که کاسه در داخل دسترخوان رسول الله شکسته. یکی از خانمایش نامش نمیگیرم خوب نیست، یکی از خانمایش کاسه را در داخل دسترخوان زده، چیز نگفتش. اگر ما در مقابل ما تو کار صورت بگیره ما چی خود کردیم؟ ما در سر دسترخوان نمیزنیم، در سر خودش میزنیم. ای تو فکر میکنیم که تنها من خشم دارم، تنها قوه خشم و غضب در من هست، او طرف نباید چیزی داشته باشه. تو هم یک انسان، او هم یک انسان. ما خود در مردم تعامل داریم و قدر خسته نمیشیم. او فقط در خانواده با تو تعامل داره، او فقط برای تو هست. ما تو خود رفیق داریم، تفریح میریم، با دوستای خود صمیمی هستیم، کاروبار داریم، تجارت داریم، درس داریم. اونها از این چیزها خیلی مسدودش کردیم، بالاخره خود ما منعش کردیم به یک طریقه، به یک بهانه. تو درس نخوان، درس مربوط تو نمیشه، می آشپزی یک کمی یاد بگیر درست از بره. عجب آدرس میدیم از اسلام. عجب اسلام را به مردم به یک طریقه زشت برای مردم معرفی میکنه. او خانه پدر خود را به خاطر تو ترک کرده، عزیزترین ها را به خاطر تو ترک کرده، پدر و مادر، برادر و خواهر که قوی ترین دوستای صمیمی یک کس در خانواده میشه به خاطر تو ترک کرده. و تو می دست بالش بلند میکنی و تو مادرش را دشنام میدی و توی دست قوی خودت را، زور آزماییت را بالای یک زن ضعیف میکنی، می آزماییش. ای به زودترین فرصت انتقام داره. ای به زودترین فرصت فرزندایت پس پرو انتقامش را میگیره. به اصطلاح برادرای پشتونی ما شما زود انتقامش را میگیره. من گفتم که در این دنیا کسی که ظلم میکنه میگه چراغ ظلم ظالم تا دم محشر نمیسوزد، گر بسوزد شبی سوزد، شب دیگر نمیسوزد. شب دیگر بس خاموشت میکنه.
اونها از ما شما پاکتر هستند. اگر از دید گناه بگوییم گفتم اونها پاکتر هستند. کسی که پاکتر باشه دعایش باز نسبت به موتو شاید زودتر مورد اجابت قرار بگیره. این تو نه که از موتو قبول نمیشه. ما حق را نداریم به هیچ عنوان اهانت به زن اجازه. خودت را خوار میکنی. اگر میخوای که در خانواده‌ات خوشبخت باشه خوشحال باشه کلیدش در دست خودت است. رفتار تو چه قسم است؟ یک روز اگر رفتار درست باشه، دو روز اگر رفتار درست باشه، او خانم 10 روز رفتارش با تو درست می باشه. این فراموشت نشود. یک روز تو یک کم تعامل نیک، یک روز نه 10 روز. خیریست یک 10 روز کوتاه بیا. یک کمی نرم باش. خیریست که سیاستت به اصطلاح ما شما خراب شد. مشکل نیست. آینده فامیل خودت رقم میزنی. آیا در خانواده‌ای که جنگ باشه، در خانواده‌ای که خصومت باشه، در خانواده‌ای که زد و خورد باشه، در خانواده‌ای که تقلب باشه، در خانواده‌ای که عفو گذشت نباشه، و خانواده چه قسم رشد کنه؟ خیلی از خانواده‌هایی که انسان‌های خشن از اونجا تربیت میشه خانواده مشکل داره. حتی از دید روانشناسی میگه کسایی که با صدای بلند صحبت میکنن میگه در خانواده‌ایشون افراد زیادی وجود داره، چون که سر و صدا زیاد است. در اجتماع هم که میه با صدای بلند صحبت میکنن. اگر کدام کس رو میبینه که آهسته صحبت میکنن در خانواده‌ایشون آرامی هست. قدر تاثیر داره. رفتار، کردار، قدم، قلم، اندیشه، فکر همیشه تاثیرگذار هست. این باید متوجه باشه. در آخرین کلماتی که از زبان رسول الله در وقت وفاتش خارج میشه اینمی کلماتی است که استوصوا بالنساء خیرا. دیگه چیز نمیگه. من شما را توصیه میکنم که با زنهایتون نیکو رفتار باشین و عاشروهن بالمعروف، نیک کردار باشین با اینها، با طریقه معروف و نیکو پسندیده همراه اینها برخورد داشته باشین و همراه اینها رویه بکنین. این روش رسول الله هست. این رسول الله به ما تو درس داده. حتی و رفقا بالقواریر، شما نرم باشین با قواریر. قواریر یک چیز شکستنی هست. اگر با اون نرم رفتار نکنی بازو میشکنه. اگر با او نرم رفتار نکنی میشکنه و میشکناند. شما باور داشته باشین هر چقدر که در بیرون از خانه خوشحال باشید در درون خانه اگر خوشحال نبودی خوشحالی ندارید. که هر چقدر با لذت زندگی کنی، با آرامش و آسایش زندگی کنی، درون خانواده‌ای که آرام نبود، مهد آرامش و پرورش انسان‌های نخبه، قوی، با اخلاق، متوکل، خاشع، باز امکان نداره که تو رشد کنی. پس این آزادی زن هست. این آزادی رو داره.